برای توی کوچه رقصیدن، برای ترسیدن به وقت بوسیدن، برای خواهرم، خواهرت، خواهرامون، برای تغییر مغزها که پوسیدن، برای شرمندگی، برای بیپولی، برای حسرت یک زندگی معمولی، برای کودک زباله‌گرد و آرزوهاش، برای این اقتصاد دستوری، برای این هوای آلوده، برای ولیعصر و درختای فرسوده، برای پیروز و احتمال انقراضش، برای سگهای بیگناه ممنوعه، برای گریه های بیوقفه، برای تصویر تکرار این لحظه، برای چهره ای که میخنده، برای دانش آموزا، برای آینده، برای این بهشت اجباری، برای نخبه های زندانی، برای کودکان افغانی، برای این همه برای غیر تکراری، برای این همه شعارهای تو خالی، برای آوار خونه های پوشالی، برای احساس آرامش، برای خورشید پس از شبای طولانی، برای قرصای اعصاب و بیخوابی، برای مرد میهن آبادی، برای دختری که آرزو داشت پسر بود، برای زن زندگی آزادی، برای آزادی، برای آزادی، برای آزادی. دورو برم مثل حال لاتی، گرفتن همه شدن ها رو قاطی، یه مش عراقی وارداتی، به کشورم با ناموسم توی مازراتی. ببین سر چی باطنش و جان آسی شد، واسه دشمن دیرینه رفت و جالباسی شد ها. سر چی شهید دادیم از چی، سر چی خونه وادا همه اصلا باشی. مرد شیمیایی دخترش رو عقاقیا نامید، عقاقیا تو ناچاری با عراقیا خوابید، که خرج دوا درمون باباشو در بیاره، چون خرج داروی باباشو در میاره. نمیخوام در بشن همه روزا، برم و خزر بشم بره روسا، یا اینکه پوسیدشم در این لباس تور ماهیگیر چینی تو خلیج فارس. نه نمیخوام دختری که عقاقیا باشه، نامش صبح از کنار عراقیا باشه. نمیخوام اینجا بشه مشهد تو، اگه نگاه تو اینه بخون مشهد تو. کمر مردمم در وطن تا شد، فریادم به تو هموطن پاشو. فردای ایرانم هر قدم راشو، در تو میبینه ای هموطن پاشو. کمر مردمم در وطن تا شد، فریادم به تو هموطن پاشو. فردای ایرانم هر قدم راشو، در تو میبینه با تو هم ای هموطن پاشو. این مردم چرا بدن تاوان هر کسی، ببین بیگانه ها ریختن بازار مرکزی. این طرف اینا میگن از یه برد واهی، چشاتو واکن کی داره میخره مرغ و ماهی. تو من پایین مرز بسی یه دیوار بیمانه، اجناس بازار و خریده دینار بیگانه. با تو هم نامرد این ملت کم چشیده خفت، ما شهید دادیم پس چرا نم کشیده غیرت. ناموس تو دادی تو منا رو زدی، با چه روی تو شهر عکس شهدا رو زدی. این همه شهید سر ناموس هر دیار، حالا میریم واسه پابوس بعضیا. نه بدون این قرارمون نبود، بی غیرت شده تن و توانمون کبود. بیگانه تو وطنم لمس جنسی و لذتش، مردمم تو ترس بنزین و قیمتش. تحجیب مفت خورامو یه مشبارگی داره، ولی کم فرد به دنبال یه وجدان بیداره. یه وجدان بیدار توی یه گردان بیمار، درسی هم نداره بکنه یه مشبار دیندار. گفتن درد دل تو در کار نبند، سریو که درد نمیکنه دستمال نبند. این یه هشدار به ما دیگه نزن هر بار گزند.
سرتو بیار پایین و به حرفام نخند. من میخندم چون واسه تو عشق من حرومه، یعنی الان به چشم بگم تمومه. امروز دهنمو بستی فردا رو چی؟ امثال ما نباشم بگه دردارو کی؟ ده مرد نیستی از کف خواب خیابونا نگی، تو هنوز گیره رفتار بیابرو با سگی که نگاهش به شما شرف داره. حالا برو بگو حرفای فرد هدف داره.